وقتی توی یه جاده سفر میکنین خوبه که موانع راهو بشناسین، چون نمیخواین تصادف کنین، مگه نه؟ همین مسئله توی سفر ما به سوی موفقیت هم صدق میکنه. توی این ویدیو 5 عامل رو بررسی میکنیم که مانع از موفق شدن شما میشه. 1. عامل ترس. ترس یکی از بدترین دشمنای موفقیته. وقتی که ترس ریشه های حساس خودش رو دور شما میپیچه و شما رو به اسارت خودش در میاره، هرگز قادر نخواهید بود که به رویاهای خودتون برسید. ما باید با ترس خودمون روبرو بشیم و ببینیم که اصلا به چه دلیلی اونا وجود دارن. اونا رو به گوشه‌ای پرتاب بکنیم و رویاهای خودمون رو با اشتیاق شکست ناپذیر دنبال کنیم. 2. رغبت و بی‌علاقگی. بی پرده بگم، اون چیزی که بسیاری از افراد رو از موفقیت باز می‌داره عدم داشتن انرژی و انجام کاریه که باعث حرکت به سطح بعدی میشه. اونا به نقطه‌ای میرسن که احساس راحتی میکنن و سپس خودشون رو برای چرتی به درازای تمام عمرشون آماده میکنن. 3. نداشتن پشتکار. موفقیت توی تیزترین کنج یا شیبدارترین تپه است. پشتکار داشته باشین، ادامه بدید، یک تپه دیگه، یک گنج دیگه. بدبینی. نکته اینجاست که میتونید به هر چیزی که باور دارید برسید. از خودتون بپرسید که چه نوع افکاری رو با خودتون حمل میکنید. آیا خوشبین هستین یا بدبین؟ اگه باور ندارین که میتونید برسید، پس نخواهید تونست. 5. انتخاب افراد نامناسب برای گذراندن وقتتون. این عادت ما رو به راحتی تبدیل به محصولی از محیط میکنه. به همین خاطره که گذروندن وقت با کسایی که به شما فشار میارن تا به عقب برنگردید اهمیت بسیاری داره. در مورد افرادی که اطرافتون هستن چه ایده‌ای داری؟ آیا این افراد با صلاحیت هستن که شما رو تشویق میکنن یا مانعی در راه موفقیتتون هستن؟